یا مسلمان را مده فرمان که جان بر کف بنه، یا در این فرسوده پیکر تازه جانی آفرین. یا چنان کن یا چنین. یا برهمن را بفرما نو خداوندی تراش، یا خود اندر سینه زناریان خلوت گزین. یا چنان کن یا چنین. یا دگر آدم که از ابلیس باشد کمترک، یا دگر ابلیس بهر امتحان عقل و دین. یا چنان کن یا چنین. یا جهان تازه‌ای یا امتحان تازه‌ای، می کنی تا چند با ما آنچه کردی پیش از این. یا چنان کن یا چنین. فقر بخشی با شکوه خسرو پرویز بخش، یا عطا فرما خرد با فطرت روح الامین. یا چنان کن یا چنین. یا بکش در سینه من آرزوی انقلاب، یا دگرگون کن نهاد این زمان و این زمین. یا چنان کن یا چنین.